بر لوح و قلم شاهد آثار کتاب است، سرمنزل و مقصود گوهربار کتاب است. تاریخ اگر ثبت شده در صفحه ایام، تصویر رخش در خور گفتار کتاب است. درود فراوان به شما بیننده های عزیز. خیلی خوشحالم که امروزم با یه قسمت دیگه از برنامه لبخند بزنید شما در شارجه هستید با شما قرار همراه باشم. همینطور که میدونید شارجه اهمیت بسیار زیادی به فرهنگ و کتابخونی میده و هر کس کم و بیش حاکم این عمارت رو بشناسه حتما اینو میدونه که به جز این انتظاری نخواهیم داشت، چرا که حاکم این شهر بسیار به آموزش، فرهنگ و کتابخونی به هر طریقی اهمیت میده و اینو توی هر جایی از شارجه میتونیم ببینیم. همه کسانی که از کتاب خوندن لذت میبرن همیشه به دنبال کتابخونه‌های عمومی هستن تا بتونن به آخرین مطالب دسترسی پیدا کنن. اگر شما در امارات متحده عربی زندگی میکنید، از پایتخت فرهنگی این کشور که اهمیت زیادی به کتابخونی میده غافل نشید، چرا که توی این شهر میتونید غرق در هیجان و ماجراجویی بشید. همینطور اینکه شما میتونید به کتابخونه‌های عمومی که در سراسر این شهر پراکنده شدن دسترسی پیدا کنید و اگر که اهل ادبیات، تاریخ، روانشناسی و فلسفه باشید به راحتی به مطالبی که دوست دارین دسترسی پیدا کنید. ما امروز اومدیم به یکی از اون کتابخونه‌های عمومی که بزرگترین کتابخونه عمومی شهر شارجه است. این کتابخونه خیلی فضای مناسبی برای محققان و حتی تمام عموم مردم که دوست دارن هر از گاهی بیان و کتاب بخونن هست. اینجا یک گنجینه بسیار خوبی از مطالب بسیار عالیه. این کتابخونه نقطه عطف فرهنگی و همینطور مجموعه بسیار مناسب برای عموم مردمه. دانشجوها، دانش آموزان، محققین، نویسنده ها، اساتید میتونن به این مجموعه بیان و از آخرین مطالب و آخرین کتاب هایی که توی این مجموعه واقع شده استفاده کنند. در واقع این کتابخونه از قدیمی ترین کتابخونه های شارجه است که در سال 1925 برای اولین بار توسط شیخ سلطان بن صقر القاسمی به عنوان کتابخونه القاسمیه در قصر ایشون برای نگهداری کتاب‌های شخصیشون افتتاح شد و در سال 1956 توسط شیخ صقر بن سلطان القاسمی به یک ساختمان کوچکتر توی حیاط قصرشون منتقل شد و سالها بعد در سال 1971 توسط شیخ دکتر سلطان بن محمد القاسمی حاکم کنونی شهر شارجه تغییر نام پیدا کرد و اسمش شد کتابخونه شارجه. در اون زمان در میدان شهرداری شهر شارجه قرار داشت، اما این پایان تاریخی داستان این کتابخونه نبود. این کتابخونه در نهایت در سال 2011 خونه دائمی خودش رو توی شهر شارجه پیدا کرد و در میدان فرهنگ شهر شارجه هست. این کتابخونه در حال حاضر توسط اداره فرهنگ و اطلاعات داره اداره میشه. خب من از قسمت پذیرش پرسیدم که چه زمانی افراد میتونن به این کتابخونه بیان و از مطالب اینجا استفاده کنن. ایشون گفتن که از روزهای یک شنبه تا پنجشنبه 8 صبح تا 10 شب همه افراد میتونن به این کتابخونه دسترسی پیدا کنن. در مورد عضویت توی این کتابخونه ازشون پرسیدم و گفتن که خیلی راحت افراد میتونن که توی این کتابخونه عضو بشن. به صورت آنلاین میتونن وارد وبسایت بشن و خودشون رو به این کتابخونه عضو کنن. اینکه قیمت عضویت توی این کتابخونه چنده، گفتن فقط یک بار در تمام طول عمرتون میتونین یک هزینه رو بپردازین و تا همیشه از این کتابخونه استفاده کنید. 160 درهم برای افراد بزرگسال و 60 درهم برای کودکانه. کودکانی که زیر 18 سال هستن 60 درهم پرداخت میکنن، اما زمانی که به 18 سال رسیدن باید 100 درهم دیگه پرداخت کنن تا بتونن که عضویت مادام العمر این کتابخونه رو داشته باشن.
به محض این که از ورودی اصلی کتابخونه وارد میشید، درست سمت چپتون سالن کنفرانس رو میبینید. یه سالن کوچیک برای افرادی که میخوان کنفرانس داشته باشن یا بحث و گفتگوهای گروهی رو راه بندازن. وقتی من میگم اینجا یک مجموعه کامله، یعنی همین. حالا با هم دیگه بریم قسمت‌های دیگه این کتابخونه رو هم ببینیم چه چیزهایی وجود داره که شما فکر میکنید به اینجا اگر بیاید دوست دارید ازش استفاده کنید. با هم دیگه بریم. درست کنار اتاق کنفرانس این اتاق بسیار قشنگ وجود داره که یک اتاق خاصه. حالا خاص بودنش برای چیه؟ برای اینه که اینجا کتاب‌های نادر و کمیاب رو نگهداری میکنن که متاسفانه ما نمیتونیم این کتاب‌ها رو به صورت فیزیکی به امانت بگیریم. اما خبر خوب اینه که تمام این کتاب‌ها رو به صورت کتاب دیجیتال توی سامانه این کتابخونه قرار دادن. برای افرادی که علاقه‌مند هستن این کتاب‌ها رو بخونن، میتونن به راحتی دسترسی پیدا کنن. خب این که خیلی خوبه، همین که میتونید کتاب‌ها رو از نزدیک ببینید، همین که میتونید به صورت دیجیتال و آنلاین اونها رو مطالعه کنید. خب الان فکر میکنید که کجا هستیم؟ توی این کتابخونه انقدر جاهای قشنگ و جالب داره که من که هیجان زده شدم. وقتی به من گفتن یه همچین اتاقی وجود داره برای افراد نابینا و یا افرادی که دید خیلی خوبی برای خوندن ندارن، من خیلی خوشم اومد و اومدم ببینم که این اتاق چطور اتاقیه. به من گفتن که دستگاه‌های پیشرفته و مدرن اینجا وجود داره که افراد نابینا میتونن خیلی راحت بیان اینجا و با کتاب‌هایی که اینجا قرار داره خوندنشون لذت ببرن. یکی از دستگاهایی رو که توی این اتاق می‌بینید این دستگاهی که اینجا قرار داره. این دستگاه هر نوشته و یا هر نقاشی و یا هر شکلی رو که وارد این دستگاه می‌کنید، این دستگاه به صورت خط بریل در میاره برای افراد نابینا که بتونن از روی اون بخونن. خیلی جالب بود این برای من و تا حالا ندیده بودم که همچین دستگاهی وجود داشته باشه که بتونه همچین کاری رو انجام بده. خب این دستگاه چیه؟ این دستگاه یه دستگاه اسکنر کوچیکه که شما میتونین کتاب رو زیر این دستگاه قرار بدین. این دستگاه کتاب رو اسکن میکنه و برای شما میخونه. خب این خیلی خوبه برای اون افرادی که دید ضعیفی دارن یا اینکه کتاب‌ها رو با فونت‌های کوچیک نمیتونن بخونن، خیلی راحت میتونن با این کار بدونن که این کتاب چیه و کتاب براشون خونده بشه. این خیلی فوق‌العاده است واقعاً. این دستگاه هم یک دستگاه اسکنر دیگه هست، فقط تفاوتش اینه که یه اسکرین هم باهاشه. شما میتونین کتابی رو که دوست دارین یا مجله‌ای که دوست دارین رو زیر این دستگاه قرار بدین و اگر براتون سخته که کتاب رو با فونت کوچیک بخونید، از این دستگاه استفاده کنید حتما. خب این چه کار میکنه؟ با قرار دادن این کتاب زیر دستگاه میاد کتاب رو روی اسکرین به شما نشون میده و با استفاده از این دکمه‌ای که اینجا هست شما میتونید کتاب رو کوچیک‌تر و بزرگتر کنید که بتونید راحت‌تر اون رو بخونید. خب یکی از راهروهای طبقه همکف این کتابخونه رو که دنبال کردم به این خونه رنگارنگ رسیدم. البته الان گفتم خونه رنگارنگ، این توصیف زیبایی بود که ایشون به من دادن. ازشون پرسیدم اینجا کجاست انقدر قشنگه؟ و من گفتن که اینجا خانه کودکانه. ما اینجا کتاب‌های بسیار زیادی رو برای کودکان تهیه دیدیم که بیان اینجا به همراه والدین و با خوندن این کتاب‌ها یک سری اطلاعات و یک سری هیجان‌ها رو به زندگیشون اضافه کنن. توی این کتابخونه قسمت‌های مختلفی داره برای بچه‌ها. 2 تا قسمت بسیار جالب و هیجان انگیز که من الان میام و به شما میگم. توی این کتابخونه که برای کودکان برقرار شده در کتابخونه عمومی شارجه،
کتاب‌های خیلی زیادی وجود داره برای کودکان شما که شما میتونید اونها رو همراهی کنید توی این کتابخونه و براشون این کتاب‌ها رو بخونید. دسته‌بندی این کتاب‌ها خیلی قشنگ انجام شده، چرا که کتاب‌ها به دسته‌های علمی، تخیلی، داستانی و کمک آموزشی دسته‌بندی شدن. همینطور توی این کتابخونه اونجوری که گفتم 2 قسمت بسیار هیجان انگیز و خیلی باحال برای بچه‌ها برقرار کردن که با هم دیگه میریم ببینیم. این کتابخونه خیلی جای قشنگیه و انقدر رنگارنگه و انقدر دیزاین قشنگی داره که من مطمئنم اگر کودکانتون رو به اینجا بیارید هیچ وقت اینجا حوصله‌شون سر نمیره و از خوندن این کتاب‌ها خیلی لذت میبرن. حتما بچه‌هاتون رو بیارین اینجا، یادتون نره. خب این اولین اتاقیه که من میخواستم بهتون نشون بدم، اتاق تخیل بچه‌ها و واقعا هم اسمش اتاق تخیله. ببینید چقدر قشنگه، همین که رنگارنگه، همین که بچه‌ها میتونن همینطور که والدینشون براشون کتاب میخونن خودشون رو توی اون داستان تصور کنن به این قشنگی که دارید میبینید. خب همینطور که دیدین اینجا اتاق 3D برای کودکان شماست. بچه‌ها وقتی اومدن توی این اتاق با پوشیدن این عینک‌ها میتونن برنامه‌ای که براشون پخش میشه رو ببینن. اینطوری خودشون رو توی اون حال و هوا و فضا حس میکنن و براشون اون برنامه‌ای که تماشا میکنن ملموس‌تر میشه. حتما به این قسمت بچه‌هاتون رو بیارید تا بتونن همچین تجربه خوبی رو توی این کتابخونه بسیار بزرگ داشته باشن. اینطوری بچه‌هاتون هم به کتاب خوندن و اهل کتاب بودن بیشتر علاقه‌مند میشن. همینطور که گفتم این کتابخونه خیلی بزرگه و از 2 طبقه مجزا به جز طبقه همکف تشکیل شده که توی هر طبقه سالن‌های خیلی بزرگی داره. حالا اینجایی که من هستم طبقه اول این کتابخونه است که همه کتاب‌ها به زبان عربی نوشته شدن، یعنی کتابی رو با زبان‌های دیگه نمیتونید پیدا کنید. توی این قسمت هر کتابی رو که به زبان عربی بخواید میتونید پیدا کنید. خب حالا با هم دیگه بریم قسمت‌های دیگه این طبقه رو ببینیم چه چیزهایی، چه قفسه‌هایی اینجا وجود داره. خب من دارم میام طبقه دوم. حالا حتما میپرسین مگه فقط اینجا پله داره؟ نه، اینجا آسانسور هم داره، شما میتونید از آسانسور اینجا هم استفاده کنید، ولی من انقدر دیزاین پله‌شو و این نرده‌های کنارشو دوست داشتم که دلم خواست از این پله ها بیام بالا. اینجا طبقه دوم این کتابخونه است، جایی که کتاب‌های انگلیسی هم پیدا میشه. یعنی بیشتر کتاب‌ها، عمده کتاب‌ها به زبان انگلیسی هستن، اما توی یکی از سالن‌های اون کتاب‌ها به زبان عربی هم وجود داره. حالا من میبرمتون توی اون سالن رو بهتون نشون میدم. اینجا سالن طبقه دومه که به 3 بخش اصلی قسمت میشه. یکی از اون بخشا شامل کتاب‌هایی هستن که نویسنده‌هاشون اماراتی هست و کتاب‌هایی که نویسنده‌های خلیجی اونو نوشتن. قسمت دیگه اون کتاب‌هایی هستن که به زبان‌های دیگه هستن، مثل زبان روسی، زبان فرانسوی، زبان فارسی و دیگر زبان‌های دیگه. قسمت بعدی اون که قسمت سومه، تمام کتاب‌ها به زبان انگلیسی نوشته شدن و کتاب‌ها دسته‌بندی شدن مثل طبقه اول، یعنی کتاب‌هایی که مربوط به فیزیک هستن توی یک قفسه هستن، کتاب‌های مربوط به علم‌های دیگه هم توی قفسه‌های دیگه. خب توی این سالن وقتی که وارد بشین و همینطور سالن طبقه اول می‌بینید که یک سری کامپیوترهای متفاوت هم اونجا گذاشتن. این کامپیوترها برای کسایی هست که میخوان کتاب‌ها رو به صورت آنلاین بخونن و خیلی راحت میتونن بهش دسترسی پیدا کنن. مثلا اینکه بعضی از کتاب‌ها رو چون نمیتونید فیزیکی اون رو به امانت بگیرید، میتونید از طریق کتاب‌های دیجیتال این کار رو انجام بدید.
شما توی سالن‌های این کتابخونه قفسه‌های متعددی رو می‌بینید که پوشیده شده از کتاب‌های مختلفه. کتاب‌های قدیمی، کتاب‌های جدید. مثلا طبقه اول یکی از سالن‌ها فقط کتاب‌های متفرقه وجود داره، یعنی کتاب‌هایی که به اطلاعات عمومی مربوط میشه. اما توی سالن دیگه اون کتاب‌ها کاملاً دسته‌بندی شده هستن. مثلا شما دوست دارین کتابی رو که در مورد فیزیک یا روانشناسی بخونید، بالای اون ستون‌ها رو می‌خونید، ستون اون قسمت‌هایی از کتابخونه و وارد میشید و کتاب مورد علاقتون رو پیدا می‌کنید. خب این خیلی کارو برای ماها راحت کرده. من عاشق نظم و ترتیب و دسته‌بندی توی این کتابخونه شدم. یکی دیگه از اون قسمت‌های خیلی جالبی که گفتم قراره با هم دیگه سر بزنیم، قسمت نوجوانانه. با هم دیگه بریم اونجا ببینیم این قسمت جدید که اضافه شده چیه و چطوری بچه‌ها میتونن اونجا لذت ببرن از نشستن و دور همی‌های دوستانشون. خب اینجا همون قسمت جدیدیه که گفتم به این کتابخونه اضافه شده. این قسمت مخصوص نوجواناست. منو که یک لحظه برد به اون دوران نوجوانی و داشتم به خودم میگفتم کاش الان نوجوان بودم که خودمو بیشتر تو این حال و هوا و فضا غرق میکردم. قبل از اینکه بهتون بگم اینجا چه قسمت‌هایی داره، میخوام بگم کسی که اینجا رو دیزاین کرده چقدر خوش‌ذوق بوده. همین که از رنگ بسیار مناسبی استفاده کرده که به آدم انرژی میده، همین که دکور خیلی قشنگی رو توی این فضا پیاده کرده. من که خودم خیلی دوست داشتم و فکر نمی‌کنم نوجوانا اگه به اینجا بیان بخوان اینجا رو زود ترک کنن و ساعت‌ها بدون اینکه حوصله‌شون سر بره اینجا میتونن بشینن، چون کتاب‌های خیلی قشنگی رو من توی این قفسه‌ها دیدم. حالا بریم قسمت دیگه این بخش رو بهتون نشون بدم، جایی که من مطمئنم هر نوجوانی دوست داره بیشترین وقتش رو اونجا بگذرونه. خب اینجا اتاق پادکسته توی بخش نوجوانا. این قسمت توسط بخش آیتی و بخش فعالیت‌ها که در طبقه همکف واقع شدن حمایت میشه. اینجا چه کار میتونن بکنن نوجواناتون؟ میتونن خیلی خلاق باشن اینجا. یعنی پادکستایی رو که دوست دارن با موضوعی که خودشون علاقه دارن اینجا ضبط کنن. البته اینم بهتون بگم که قبل از انجام این کار باید با بخش فعالیت‌ها هماهنگ کنن و موضوعی که میخوان در موردش پادکست تهیه کنن رو اعلام کنن تا این اجازه بهشون داده بشه. همینطور اینکه قسمت فعالیت‌ها میتونن خودشون بچه‌ها رو به اینجا بیارن و ازشون بخوان که در مورد یک موضوع خاص این کار رو انجام بدن. خب این اتاق پادکست بود. بعد از اون وقتی از اتاق میان بیرون، درست سمت چپتون یک دستگاه میبینید. این دستگاه پرینتر 3 بعدیه که بچه‌ها میتونن اینجا هر چیز خاصی که مد نظرشون هست رو از قبل روی یک USB یا یک فلش بریزن و بیارن اینجا و اونو به صورت 3 بعدی پرینت کنن. بعد از اون میریم قسمتی که بچه‌ها میتونن اونجا عکس برداری انجام بدن. شاید پروژه خاصی داشته باشن و شاید این که میخوان یک ویدیوی کوتاهی برای کار علمیشون بسازن. اینجا همون جایی که میتونن بچه‌ها بیان و عکس برداریاشون رو اینجا انجام بدن. خب اگر موقع کتاب خوندن یهو دلتون هوس نوشیدن یه نوشیدنی خوب کرد یا دوست داشتین یه چایی و قهوه بخورید یا اینکه دلتون خواست یه غذای مختصری میل کنید، بیایید به کافی شاپ قسمت کتابخونه عمومی شارجه. اینجا یه مکانی برای شما فراهم شده که بتونید خیلی راحت در آرامش هم کتابتون رو بخونید هم نوشیدنیتون رو بنوشید. چون که توی قسمت‌های دیگه یه کتابخونه این ممنوعه که شما غذا بخورید. البته اینم بگم شما اجازه دارید که از خونه خوراکی‌های خودتون رو بیارید اما توی این کافه بشینید و میل کنید. توی این کتابخونه خب عجیب نیست که من بهتون بگم بیش از 6 میلیون جلد کتاب به صورت فیزیکی و دیجیتالی وجود داره. توی سالن اصلی این کتابخونه که همین طبقه همکفه، درست پشت سر من جایی که میبینید تمام کتاب‌ها در مورد شیخ زایده و قسمت دیگه اون که روبروی همون قسمت قرار داره تمام کتاب‌هایی هستن که شیخ دکتر سلطان بن محمد القاسمی حاکم شارجه خودشون نوشتن. این کتاب‌ها به زبان‌های مختلف هم هستن.
و همینطور که میرین جلوتر میبینید که یک قسمتی از کتاب‌ها رو به نمایش گذاشتن که این کتاب‌های جدیدی هستن که به خانواده بزرگ این کتابخونه پیوستن. خب امروز هم اومدیم اینجا این کتابخونه رو دیدیم و فهمیدیم که واقعا وقتی که میگن شارجه مهد علم و فرهنگ توی امارات متحده عربی یعنی چی؟ حالا من میخوام یه شعری رو از زبان کتابخونه برای شما بگم. کتابخونه میگه که ما در کتابخونه 10 قفسه کتاب داریم، یک مشت کتاب ناب داریم، در مورد هر مسائلی توی این قفسه ها جواب داریم. خب پس اگر دنبال جواب سوالاتتون هستین به این کتابخونه های شارجه سر بزنین، علل خصوص کتابخونه عمومی شارجه که بزرگترین اونه. من خیلی خوشحالم که تونستم امروزم این فرصت رو داشته باشم که با شما همراه باشم و به یه همچین جایی بیام، جایی که پر از بوی کتابه و قطعا همه ماها کتاب رو دوست داریم، چرا که تنها آموزنده و معلمیه که بیچون و چرا و بدون منت به ما آموزش میده. من که به شما پیشنهاد میکنم به این کتابخونه هم سر بزنید. البته که این تنها کتابخونه توی شهر شارجه نیست، کتابخونه های متفاوتی وجود داره، اما این کتابخونه یه چیز دیگه است. مرسی که با من همراه بودین، مرسی که امروزم منو همراهی کردین توی این سفر کوتاهمون اما خیلی پرهیجان، جایی که خیلی قشنگ بود. به جز این که فقط اینجا میشه بیاد کتاب بخونید، میتونید از فضای آروم اون هم لذت ببرید. شما رو به خدای بزرگ میسپارم. هفته دیگه با برنامه بعدی لبخند بزنید شما در شارجه هستید میام خونه هاتون رو بهتون سر میزنم. خدا نگهدارتون.